یه مغازه زیر پله آب میوه بستنی فروشی چقدر سود داره؟ قسمت چهارم اسموتی. برای اسموتیمون بستنی می‌خریم قیمت 100,000 تومان. توت فرنگی کیلویی 120,000 تومان بود که ما منزه 100,000 تومان برداشت. بریم برای درست کردن اسموتی توت فرنگیمون. توت فرنگی رو قبلا گذاشتیم داخل فریزر، یه مقدار یخ زدن، الان آمادن که بزنیم کف بلندرمون. به اندازه کافی میریزم. حالا بریم بهش بستنی اضافه کنیم. چه بستنی خوش رنگی هم هست. تا قطره آخرش هم میریزیم که حیف نشه. بقیه توت فرنگی هم بهش اضافه میکنیم. حالا بلندر رو روشن میکنیم دور مناسب. به به اسموتیمون آماده شد. بریم بریزیم داخل لیوان ببینیم چند تا بهمون اسموتی میده. تو کامنت ها هم بنویسید این رنگ مورد علاقه کیاست. همونطور که دیدید 5 تا لیوان شد، 5 لیوان و نصف. حالا با پشم حاج عبدالله تزیینش میکنیم. هر یه لیوان اسموتی تو بازار خیلی خوشگل و راحت 100,000 تومان فروخته میشه. 5 تا لیوان ما داشتیم میشه 500,000 تومان. مبلغ هزینه کرده اون میشه 200,000 تومان که اگه کم بشه راحت 300,000 تومان به شما سود میده، معادل 250% سود. جای همه دوستان خالی، عالیه مزه‌اش. پیجم حتما فالو کن. قسمت‌های قبلا برو حتما ببین.